درود. امیر سلیمانی هستم از آکادمی سولاتلس. سر ادوارد آنتونی ریگلی میگه که گذار از یک اقتصاد زیستی مبتنی بر انرژی حیوانات و گیاهان به یک اقتصاد معدنی مبتنی بر انرژی زغال سنگ پیش شرط غیرقابل جایگزین انقلاب صنعتی انگلستان بود. این یعنی مصرف سوختهای فسیلی همیشه بد نیست، حداقل اگر باعث توسعه کشور و بهتر شدن شرایط اقتصادی مردم بشه. امروز تو این ویدیو ما میخوایم بررسی بکنیم که شرایط ایران در مصرف سوختهای فسیلی در مقایسه با کشورهای همسایه و اقتصادهای بزرگ جهان چگونه هستش و آیا این مصرف سوختهای فسیلی به بهتر شدن شرایط اقتصادی مردم و توسعه کشور کمکی کرده یا خیر. پس با ما همراه باشید. قبل از هر چیزی باید دو تا مفهوم اساسی رو تعریف بکنیم. یک، سوختهای فسیلی. سوختهای فسیلی منابع انرژی تجدیدناپذیری هستند که از تجزیه بقایای گیاهان و جانوران میلیون‌ها سال پیش در اعماق زمین به وجود اومدن. مهمترین سوختهای فسیلی نفت، گاز طبیعی و زغال سنگ هستند. و دو، Gross Domestic Product یا GDP و یا تولید ناخالص داخلی که احتمالاً این عبارت رو خیلی در اخبار شنیدید. GDP یک شاخص عددی هستش که از مجموع تولیدات و سرویس‌های ارائه شده توسط یک کشور در یک بازه زمانی مشخص، مثلا یک سال نشد میگیره. این شاخص یه جورایی نمایانگر کارکرد و توانایی اقتصادی اون کشوره و به طبع چون بر پایه درآمد اون کشور هستش، کیفیت زندگی رو تو این کشور نشون میده. و اما GDP پر کپیتا چیه؟ این یعنی این عدد درآمدی یعنی GDP رو تقسیم بر جمعیت کشور بکنیم. چرا؟ چون به عنوان مثال میگیم کشور A در سال 2024 500 میلیارد دلار درآمد داشته. اما آیا اگر بعداً بگیم این کشور چین بوده به همون اندازه تاثیرگذاره که تا بگیم این کشور کویت بوده؟ پس باید ببینیم به ازای هر نفر در سال چقدر درآمد داشتیم. برگردیم به موضوع اصلی. ما برای بررسی آمارها از سایت Our World in Data استفاده می‌کنیم. درسته که قسمت بزرگی از آمار این سایت از دولت‌ها تامین میشه، ولی همچنان یکی از بهترین منابع آماری در زمینه‌های اقتصادی، سلامت، انرژی، محیط زیست و تکنولوژی هستش. اولین آماری که می‌خوایم بررسی بکنیم میزان مصرف سوختهای فسیلیه که می‌بینین چین، آمریکا، روسیه و هند بیشترین مصرف رو دارن و ایران بالاتر از کشورهای عربستان، فرانسه، امارات و ترکیه قرار داره. و اما دلیلش اینه که جمعیت ایران به عنوان یک کشور اصلی تولید کننده نفت و گاز از این کشورها بیشتره. اما اگر این اعداد رو به جمعیت تقسیم بکنیم چی؟ می‌بینیم که کشورهای چین و هند به دلیل جمعیت بالا در مجموع کمتر مصرف میکنه، ولی در نهایت اوضاع برای ما ثابته. ایران تقریباً 2 برابر میانگین مصرف جهانی سوختهای فسیلی برای هر نفر مصرف میکنه. اما این چیز آنچنان بدی نیست، چون بالاخره تمام وسایلی که در طول روز ازشون استفاده میکنیم، غذایی که میخوریم و حتی لباسی که میپوشیم به صورت مستقیم و یا غیر مستقیم به نفت وابستن. مشکل جایی به وجود میاد که ما سوختهای فسیلی رو بسوزونیم که باهاشون برق تولید بکنیم که هم هوا رو آلوده بکنیم و هم زیرساخت‌های انرژی رو وابسته به نفت و گازی بکنیم که یک روزی تموم میشن. اینجاست که شرایط کشورمون خطرناک به نظر میرسه. البته هنوز هم کشورهای محدودی هستن که از ما بیشتر نفت و گاز میسوزونن برای تولید برق، مثل عربستان و قطر. ولی اگر یه نگاهی به شاخص تولید ناخالص داخلی کشورهای روی این چارت بندازیم، ببینیم که کشورهایی که نفت و گاز استفاده میکنن حداقل کیفیت زندگی خوبی برای مردمشون فراهم کردن و این تنها ایرانه که شرایط اقتصادی نامساعدی داره. ایران در زمینه تولید نفت در جایگاه 5 جهان قرار داره، بعد از آمریکا، روسیه، عربستان و کانادا. و همچنین در زمینه تولید گاز طبیعی در جایگاه 3 قرار داره، بعد از روسیه و آمریکا. اگر یک نگاه به میزان ذخیره گاز طبیعی دنیا بندازیم، ایران بعد از روسیه در جایگاه 2 قرار داره. ولی به قول ابراهیم گلستان در مستند هنری موج و مرجان و خارا، از این ثروت عظیم جز کفی به مردم ایران نرسیده. نفتکشی برای بردن باری آمده بود،
اما تا بیاید 1,200,000 روز کار آدمی برد در کشاندن لوله و ساختن پایگاه و تا بگیرد سنگ‌ها گسست و کوه‌ها برید. و هر روز نفتکش‌ها به خارگ می‌آیند برای بردن باری که حاصل صبر سالیان زمین است و هوش و کوشش آدمی، باری که به کار آدمی جان می‌دهد و بی کار آدمی جان نمی‌گیرد. و ملک مروارید آرمیده و مرجان ماهی سپرده به تقدیر را نصیبی نرسید جز این شیار کفالود. حتما به این وبسایت سر بزنید و از اطلاعات مفیدش استفاده کنید. و ممنون میشیم که نظراتتون رو در کامنت ها برای ما بنویسید و با لایک، سابسکرایب و معرفی ما به دوستانتون از ما حمایت کنید. و تا ویدیو بعدی، بدرود.